خب وقتی قدیر اینقدر اهمیت دارد، اون وقت اون آیه شریفه دیگر که یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک و ان لم تفعل فما بلغت رسالته، این دیگه معناش روشن میشه. اگر این حکم را ابلاغ نکنی اصلا رسالتت رو انجام ندادی. بابا پیغمبر 23 سال است دارد مجاهدت میکند، اون مجاهدات مکه، اون مجاهدات مدینه، اون جنگ ها، اون فداکاری ها، اون گذشت ها، اون سختگیری های بر خود، اون هدایت عظیم بشری که اون بزرگوار انجام داده است، اینا همه در این مدت انجام گرفته. این چه حادثه است، چه عارضه است که اگر نباشه همه اینها نیست. و ان لم تفعل فما بلغت رسالته. این نمیتونه چند تا حکم فرعی باشه، این یه چیزیست فراتر از اینها. او چیز؟ او امامته. اول امام کیست؟ خود پیغمبر. ان رسول الله، امام صادق علیه السلام فرمود در منا ان رسول الله کان هو الامام، پیغمبر امام اول است. ثم من بعده علی ابن ابی طالب و بعد بقیه ائمه. خدای متعال بعد از آنی که ابراهیم پیغمبر را اون همه امتحان کرد، اون همه مراحل سخت رو ابراهیم گذراند، تو آتش افتاد در نوجوانی، بعد آمد این همه در بابل و در اون مناطقی که بود تلاش کرد، زحمت کشید، به سن پیری که رسید، اون وقت خدا میفرماید که انی جاعلک للناس اماما، حالا میخوام تو رو امام قرار بدم. امامت یعنی این اعتقاد است، اعتقاد اسلامی مبتنی بر مبانی مستحکم و استدلالات غیر قابل خدشه است. ما دعوت میکنیم از همه دنیای اسلام، از همه متفکرین، این وحدتی که امروز دنیای اسلام نیاز دارد، این وحدت با تدبر در آیات قرآن و با تأمل در همین حقایق به راحتی به دست میاد. اگر اهل فکر، اهل مبنا دنبال کنن این مسائل را.